بسم الله الرحمن الرحیم. گفتگوی از مو درباره نشانی های افرادهایی که در گمان بد مبتلا هسته. افرادهای بدگمان به خدا بدگمان هسته، به از خود خوب بدگمان هسته، به انسان ها که است بدگمان هسته. البته در من روایت ای که انسان از خود خوب بدگمان باشه خوب است. نقاط ضعف رو طرفش توجه بده، طرفی که نفس شیربازی ده طرفش توجه بده، اونجا بسیار ضروریه. لیکن برای از این که نقاط ضعف رو توجه بده و دور کنه ای خوب است، مطلوب است. نه ای که فقط و فقط به طرف نقاط ضعف رو توجه بده، نقاط قوت خوره و او چیزهایی که منیشی خوبیایی که موجود است اونها را رشد نده، اونها را طرفش توجه نده. همیشه ناله داره، همیشه طرف از اینکه ما اینی ترم، ما اونو ترم و در یک احساس کمتری شدید مبتلا میشه. و انشاءالله ما آینده میگه که اونایی که در احساس شدیدی کمتری که مبتلا میشه، آهسته آهسته یک کاذب احساس برتری شروع مونه و احساس برتری که شروع کرد از بعد ایده جهل مرکب گرفتار میشه و از بعد زندگیش یک زندگی ناآرام، زندگیش یک زندگی که سکون نیست تبدیل میشه. و لذا افرادها باید کوشش کنه طرف نقاط قوت خود باید توجه بده، نقاط ضعف خوره اگر بنیشی امونجی روکمند ای صحیح نیست. و کلانترین نشانی افرادهای بدگمان مطابق علم نفسیات امیه که طرف نقاط منفی خود زیاد توجه میده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.